سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به یک ویدیو نو. امیدوارم که جور باشین، بخیر باشین، صحتمند باشین. دوستا امروز درباره شیبا اینو گپ میزنیم. ویدیو را تا آخر تماشا کنید. اگر خوشتون اومد بچه یک لایک بزنید. کسایی که چنل را سابسکرایب نکردن چنل را سابسکرایب کنید و ویدیو اسکیپ نکنید. دوستا ویدیو را تا آخر تماشا کنید. دین روز یک ویدیو اپلود کرده بودم دوستا، تقریبا شیبا اینو گفته بودم که کمکی شیبا اینو خریده بمونین. اگر دین روز کسایی که خریده بود دوستا، امروز تقریبا 32% یا 31% که است در فایده است دوستا از دین روز تا حالی. ببینیم دوستا، امروز مارکت اگر ببینیم تقریبا بیت کوین $24300 است و اتریوم از $1947 و شیبا اینو دوستا شیبا اینو امروز 0 بعد از 4.1660 سنت است به دلار دوستا. امروز کمی چارت هم میبینیم درباره شیبا اینو را دیده میتونید دوستا. یک دینش یک خط کش کرده بودم در ویدیو، شما شاید دیده باشین. یک خط بود، یک خط اینه را کشیده بودیم دوستا که در داخل ای اگر شیبا اینو اگر ترید میشد در اینجا، ما گفتم که یا که بریک اوت میشه یا که بریک داون میشه دوستا. از اینجا تقریبا اونمو شد دوستا. حالی چارت در اینجا اگر ببینیم بریک اپ تقریبا از اینجا از چند بود دوستا؟ در اینجا تقریبا اگر 1200 الی 1300 سنت بود بعد از 4 صفر. تقریبا در اینجا ببینیم دوستا 32% یا الا 33% بالا رفته. تقریبا اگر بالاش سیل کنیم 0 بعد از 4 صفر 898 سنت رفتن، یعنی تقریبا 500 سنت بالا رفته در یک روز دوستا. کسایی که در اینجا خریده بود شما در اینجا پروفیت خود بوک کردن میتونین. خب لیکن ما گفتم که شیبا اینو به وقتای آمدن به روزای آمدن خیلی بالا رفته میتونه دوست. از این خاطر که یک جمع در اینجا گرفته. کسایی که آلی اگر نخریدد میخرم میگن کم که صبر کنین دوستا. از اینجا اگر کم که زیر آمد در اینجا شما خریده میتونین. اگر در اینجا مثال زیر بیای، کم که اگر زیر بیای چارت یک ببینید در اینجا اگر یک کندل 1 2 3 4 کندل جور شده، کلگش تقریبا بولش است دوستا. یه مری بنم خیلی کراس کرده است. لازم است که کمکی باید که زیر بیاین. کمکی اگر زیر آمد در اینجا در قسمت مثال در 1500 الی 1600 سنت باید که ما شما خریده میتونیم در قیمت دوستا. اگر بیت کوین رو ببینیم دوستا، بیت کوین دینش یک چارت برایتون شیر کرده بودم. همون چارت تقریبا داخل یک چینل است. فعلا بیت کوین داخل یک چینل است. امید است که بیت کوین اگر کمکی زیر بیاد 22000 الی 23600 دلار آمده دوباره اسکایپ کنه، یعنی اسپایک کنه از اینجا بالا بروه، شاید 26000 دلار الی 28000 دلار تا که 32000 دلار ما شما تارگت داریم دوستا. شیبا اینو دوستا کسایی که اگر خریده باشن در اینجا تقریبا 50% خود شما در اینجا پروفیت خود بوک کرده میتونین، سودا کرده میتونین در اینجا. اگر میخواین که در لانگ ترم اگر میخواین که را هولد کنین با وقتای آمدن که شیبا اینو تقریبا خیلی فایده داده میتونه. دینش اگر مارکت رنکش اگر میدیدیم در 15ام رنک موجود بود، امروز دوستا ببینیم تقریبا 12ام در رنک رسیدن. یک رنکش خیلی مهم است دوستا، در تاپ نزدیکی در تاپ 10 است. تقریبا در 12ام رنک موجود است فعلا در کوین مارکت کپ دوستا. حالی گپ میزنیم دوستا، آیا شیبا اینو از اینجا چقدر دیگه بالا میرن، چقدر بالا رفتن میتونه؟ 4 ساعت چارتش دوستا، طریق 4 ساعت چارتش ببینیم دوستا. یه میری بن اگر ما بند کنیم در اینجا دیده میتونید دوستا در اینجا یک رزिस्टेंस هست. یک رزिस्टेंस دوستا در اینجا داریم. تقریبا اون را کراس کرده است، واپس که زیر آمده. خیلی دوباره از اینجا مهم نیست. خو یک رزिस्टेंस دیگه است دوستا، خیلی او مهم است. یک رزिस्टेंस اینه دوم رزिस्टेंस کی است، یعنی تقریبا 0 بعد از 4 صفر 2135 سنت است. این خیلی مهم است دوستا. اگر ایرا شیبا اینو اگر کراس کرد دوستا، اگر این رزिस्टेंस اگر کراس کنه، شاید باز ما شما در 3000 الی 3500
سنت دیده میتونیم به روزای آمدن. اگر از اینجا بیت کوین مثال اگر ریجکشن شود، اگر بیت کوین مثال زیر بزنه، اگر بیت کوین در 22000 دلار بیایه، 20000 دلار بیایه، باز دیگه این بیت کوین ها فالو میکنن، تقریبا زیر آمده میتونه. زیر تا چند آمده میتونه دوستا؟ اگر آمد مثال دوباره اگر آمد ده اینجا ترید شود در بالای اینه قسمت، ده اینجا اگر ترید شود دوستا در بالای خط زرد ترید شود، باز هم ما شما در شیبا اینو بلوش هستیم که شیبا اینو از اینجا بالا رفته میتونه. که امیدوارم امروز ویدیوش خوشتون آمده باشه دوستا. اگر ویدیو خوشتون آمده باشه لایک کنید و چنل را سابسکرایب کنید و لازم به همراه دوستانتان شیر کنید. اگر کدام سوال دارین درباره شیبا اینو، درباره مارکت کریپتوکرنسی یا پول دیجیتالی دوستا، لازم کامنت کنین. در کامنت ان شاء الله منتظرتان هستم، جوابش میتم. مطمئن باشین از طرف کریپتوکرنسی، از طرف مارکت کریپتوکرنسی و پول دیجیتالی دوستا، هر چیزی که باشه به همراهتان شیر میکنم. تشکر دوستا، خداحافظتان.